سلام، به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام به فیلم برینگ هر بک بپردازم و بگم چرا این فیلم یک سراگردن از اکثر فیلم های وحشت اسلشر این اواخر بهتره. پایپر نابیناست و اندی برادرش چشمهای اونه. اندی تلاش میکنه از جهان یه جلوه زیبا بهش ارائه بده، انگار این نابینایی پایپر یه امتیازه که زشتی ها و پلشتی های این زندگی رو نمیبینه، چرا که اندی خودش این جهان رو جایی ناعادلانه و بیرحم میدونه. اینجا بعد از فوت باباشون اندی میاد و میگه این هواپیماییه که داره بابا رو به بهشت میبره. پایپر میگه اصراری نیست همه چیز رو برای من قشنگش کنی. اندی هم جواب میده آره میدونم. فیلم درباره همینه، اینکه این دنیا میتونه جایی هولناک باشه و گاهی اوقات ندیدن این دنیا به مراتب بهتر از دیدنشه. این فیلم روی یک مسئله روانشناسی مانور میده و همین شروع خوبیه برای یه فیلم وحشت که از سایر فیلم های این ژانر عمیق‌تر بشه. We can bring her back. پایپر و اندی به تازگی باباشون رو از دست دادن و دولت اونها رو میسپاره به لارا که اون هم دخترش رو از دست داده. اندی برای کنار اومدن با سوگ پدرش دچار مشکله و لارا که قبلا روانشناس کودک بوده از همین قضیه سوء استفاده میکنه. توی همون لحظه اول ورود به خونه لارا متوجه میشیم که لارا سگش رو که قبلا مرده تاکسیدرمی کرده تا کنار خودش نگه داره. این یعنی نپذیرفتن سوگ. خونه لارا موزه فقدانه، جایی که توی اون عزیزهای از دست دادش رو زندونی کرده. همونطور که توی روانش با فقدان، با نبود عزیزانش کنار نیومده، توی خونش هم جسم عزیزان از دست رفتش رو حبس کرده. این سگ تاکسیدرمی شده همون دقایق اول داره به ما از مشکل روانی لارا میگه چیزی بزرگتر، چیز وحشتناکتری توی این خونه هست. حالا چرا میگم جهان در چشم اندی جایی ناعادلانه و بیرحمه؟ چون پدرش به پایپر که از یک زن دیگه بوده محبت بی‌دریغ داشته و نسبت به اندی خشم بی پایان. اندی اینا رو تجربه کرده اما سعی کرده این قضیه رو از پایپر مخفی نگه داره تا اون حس مثبتی که پایپر نسبت به پدرشون داشته از بین نره و این امنیتی که نسبت به جهان احساس میکرده همچنان در اون باقی بمونه. اندی وقتی با جسم بیجان باباش توی همون مواجه میشه کاری انجام نمیده و همین تبدیل میشه به کابوسش. بعد از اون دیگه براش دوش گرفتن کار سختی میشه و لارا هم که یک روانشناس کودک بوده از همین قضیه سوء استفاده میکنه تا این حالت اندی رو به ملانکولیا نسبت بده. ملانکولیا زمانی به وجود میاد که فرد نمیتونه فرایند سوگواری رو با موفقیت پشت سر بگذاره. وقتی ما یک چیز عزیز رو از دست میدیم، حالا این میتونه فوت یکی از بستگان یا کسی که بهش عشق میورزیم باشه، میتونه پایان یک رابطه باشه، میتونه جواب رد شنیدن برای یک پیشنهاد عاشقانه باشه، یا میتونه از دست رفتن هر چیز عزیزی باشه، مثل یک موقعیت شغلی، مثل مدال، مثل یک جایزه. ما وقتی این چیزها رو از دست میدیم احساس میکنیم که جهان خالی از ارزش شده. با خودمون میگیم که لعنت به جهانی که اون توش نیست. این سوگواری سالمه. ما یه مدت نمیتونیم به چیزی دل ببندیم، برای اون فقدان اون چیز از دست داده، اون چیزی که دیگه کنار ما نیست عزاداری میکنیم و بعد کم کم جهان ارزش‌های خودش رو دوباره به ما نشون میده و ما دلبسته چیزها میشیم. اما وقتی سوگواری به سلامت طی نشه ملانکولیا خودش رو نشون میده. حالا این فرد میگه که لعنت به من بدون اون، یعنی خودش رو خالی از ارزش میبینه. تو حالت قبلی جهان خالی از ارزش میشد، اما توی حالت ملانکولیا این خود فرد هست که از ارزش خالی میشه و وقتی خود فرد احساس بی ارزشی میکنه دیگه جهان چیزی نداره که برای اون رو بکنه. فیلم او را بازگردان درباره یک سوگواری ناموفقه، از اسمش هم معلومه، درباره کسیه که
نمیخواد فقدان رو قبول بکنه. لارا دچار ملانکولیاست و اتفاقا میخواد اندی رو کسی معرفی کنه که دچار این مشکله. توی بخش بعدی میگم که چرا لارا میخواد اندی رو از میدون به در بکنه. حالا میرسیم به کاراکتر مهم بعدی، اولی. این شخصیت از این نظر خیلی مهمه که وقتی برای یک فرد مرده سوگواری درست صورت نمیگیره، اون مرده به صورت یک مرده متحرک در میاد. یه چیزی مثل زامبی که مرده ولی اومده که دنیای زنده ها رو تباه کنه. به راه رفتن اولی نگاه کنین، واقعا مثل زامبی ها راه میره. از یه نظر دیگه هم اولی مثل مرده متحرکه، این که هیچ احساسی از درد نداره. چاقو رو اینطور توی دهانش میکنه، میز رو گاز میگیره و کارهای دردناک حال به هم زن دیگه، ولی خودش هیچی حس نمیکنه. لارا از بدن اولی داره استفاده میکنه تا با جادو بتونه روح دختر مردش رو که اون هم نابینا بوده به بدن پایپر منتقل بکنه. یه روانشناس که سوگش اونقدر بزرگ بوده که به نظرش روانشناسی نمیتونسته کاری براش بکنه، سراغ جادو رفته تا عزیزش رو بهش برگردونه. این سکانس فوق‌العاده است. اولی همه چیز رو به هم ریخته و بعدش هم به خود لارا حمله میکنه. دنیای فردی که سوگواری سالم نداشته همین طوریه، همینقدر آشفته و همینقدر ناامن. لارا به همین اندازه داره آسیب میخوره و این آسیب رو حتی دوست داره. ببینین چطور با خونش دایره میکشه و اولی رو دوباره توی دایره میاره و باهاش متصل میشه. برای همینه که لارا میخواد از شر اندی خلاص بشه، میخواد به واسطه اینکه نشون بده این آدم مشکل روانی داره حضانت پایپر رو ازش بگیره تا بعداً کسی نباشه که درباره این قضیه با دیدن تفاوت‌هایی که پایپر احتمالاً بعداً پیدا میکنه این قضیه رو به کسی لو بده. حالا میخوایم بریم سراغ فرم فیلم که ببینیم چطور دائم این قضیه سوگ رو به ما یادآوری میکنه. سوگ یک چیز مربوط به گذشته است و باعث میشه فرد ارتباطش با حال و با واقعیت قطع بشه و خودش رو دائم در گذشته در کنار اون چیز عزیز از دست رفته ببینه. انگار زمان از وقت فقدان متوقف شده و پیش نمیره. بریم جلوتر تا بگم فرم فیلم چطور این قضیه رو به ما منتقل میکنه. فیلم با تصاویر یک نوار ویدئویی شروع میشه که فضایی خوفناک رو به ما نشون میده که حالتی از یک مناسک و مراسم جادویی داره. جادو کلا چیزی معطوف به گذشته است، چیزی مربوط به قبایل بدوی که دینشون پرستش اجداد در گذشته بوده. این نوارهای ویدئویی توی فیلم به شکل‌های متفاوت تکرار میشن. توی فرم روایت این فیلم تکرار مسئله مهمیه. تاکسیدرمی سگ با دیدن جسم بیجان دختر لارا تکرار میشه. محبت کردن به پایپر و طرد و نادیده گرفتن اندی توسط پدرشون توی خونه لارا هم تکرار میشه. لارا به پایپر محبت زیاد میکنه و دائم اندی رو تحت فشار میذاره. همونطور که اندی و پایپر توی وضعیت سوگ به سر میبرن، لارا هم درگیر یه سوگ ناتمامه. حالا این تیکه تصویرهای ویدئویی هم تکرار میشن. علاوه بر نوار مربوط به اون مناسک جادویی که انگار یه جور دستورالعمل تصویریه، ما نوار خاطرات لارا از دخترش رو میبینیم که لحظات خوش اونها رو ثبت کرده و لارا مدام اونها رو نگاه میکنه. برش هایی که به این فیلم ها زده میشه هم نقش نقطه گذاری و مکس های روایی داره، هم تأکیدیه بر این که در سوگواری ناموفق فرد درگیر یک دور باطل و تباه میشه، مثل همین دایره ها که مدام توی فیلم میبینیم. این نما رو مقایسه کنیم با یکی از نماهای پایانی. این یکی لارا حالت جنینی گرفته و توی یه دایره خودش رو جمع کرده، اول تنها بعد با جسد بیجان دخترش. طبق نظر بعضی از روانشناس ها، انسان ها همه آرزو دارن به دوران جنینی برگردن، به دوران اتحاد با مادر، جایی که همه چیز تأمین بوده و انسان بدون نیاز به هیچ واسطه‌ای، حتی بدون احتیاج به گفتن چیزی، بدون دست انداختن و توسل به زبان، نیازهاش تأمین می شده. ولی از نظر همون روانشناس ها باید این فقدان رو پذیرفت تا بتونیم یک زندگی سالمی رو تجربه بکنیم. نظر شما چیه؟ این فیلم به نظر شما هم یک سر و گردن از بقیه فیلم های
وحشت اسلشر این اواخر بهتر بود؟ بیاین تو قسمت کامنت ها دربارش با هم گفتگو کنیم. مرسی که با سینمازیس همراه هستین. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.